بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله و اصحابه اجمعین. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. در این نشست می خواهیم در مورد یکی دیگر از حقوق زنان مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی برسانم. دین مبین اسلام دینی است که از جانب الله واحد عزوجل برای صلاح بشریت آمده است. دین مبین اسلام دینی است که به عدل و به مساوات و به حقوق در تمام زمینه‌ها سفارش می‌کند. دین مبین اسلام دینی است که آمده است تا اینکه در تمام زمینه‌ها بشریت را به سمت و سوی سوق دهد که عدالت در بین اونها به مساوات رفتار شود و توصیه و سفارش میکند بر این که بشریت فی ما بین خودشان بر حسب حسن نیت و برابری و برادری و مساوات و عدل و دیگر صفات و خصال ارزنده با یکدیگر با این صفات زیبا تعامل کنند. دین مبین اسلام دینی است که از جمله برنامه‌های مهم آن این است که به پیروان خودش حقوق به طور یکسان با توجه به شرایط اون موجود، با توجه به شرایط در واقع جسمانی اون انسان تقسیم نموده. دین مبین اسلام در زمینه‌های مختلف حقوقی یک سری واجباتی بر قشر مردان واجب نموده که قشر زنان از اون را معاف کرده و همچنین یک سری حقوقی هم در مورد قشر زنان ذکر نموده که قشر مردان هم از اون معاف نموده و این به یک قضیه مهمی برمیگردد و اون این است که الله واحد عزوجل خالق این انسان کسی است که این انسان به وجود آورده است، خلق نموده است، آفریده است. پس اینجاست که الله عزوجل به شرایط قدرت و توانایی این انسان آگاه می باشد و اینجاست که به طور عموم بشریت، قشر مردان و قشر زنان به طور عموم به یک سری قوانینی و به یک سری اوامر و نواهی مکلف می کند که به طور یکسان بایستی اونها را رعایت کنند و انجام دهند. اما در جانبی در یک سری قضایای دیگری این است که ملاحظه میکنیم برای اینکه نه، دین مبین اسلام یک سری حقوقی فقط در مورد قشر مردان قائل نموده و همچنین یک سری حقوق در مورد قشر زنان. به عنوان مثال در زمینه جهاد اینجاست که قشر زنان از این فریضه بزرگ الهی با توجه به شرایط جسمانی که دارند و با اطلاع
اطلاعی که الله ذوالجلال از مخلوق خودش دارد این است که قشر زنان از جهاد معاف دونسته و در این زمینه انشاءالله در آینده به طور مفصل سخنی خواهیم داشت. پس اینجاست که دین مبین اسلام دینی است که در زمینه حقوق زنان به طور واضح و روشن اون قوانینی که متعلق است به قشر زنان بیان نموده است و زن به عنوان یک در واقع موجود محترم در مورد عظمت اون، در مورد جایگاه اون آیاتی در قرآن کریم الله ذوالجلال نازل فرموده و پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام در مورد این جایگاه و این عظمت باز هم فرمایشاتی دارند و اینجاست که دین اسلام دینی است که آمده است تا بر خلاف قوانین ما قبل از اسلام حقوقی که متعلق به زنان، حقوق سلب شده اونها و اینکه هیچ گونه حقی و یا شخصیتی برای این زن در قوانین ما قبل از اسلام بیان نشده است. دین اسلام آمده است تا شخصیت این زن، جایگاه این زن، مکانت این زن و حقوق این زن بیان کند و در قرآن کریم آیاتی چند در مورد قشر زنان اختصاص داده شده. سوره کاملی در قرآن کریم به اسم یک بانوی مسجل شده، ثبت و ضبط و قید شده است و یا اینکه در یک سوره دیگری هم به طور کامل در مورد حقوق زنان و در مورد احکام شرعی زنان به طور کامل بیان شده است. پس این همه آیات کریمه قرآن کریم و این همه نامگذاری سوره های از قرآن کریم بیانگر این است، بر این که دین اسلام دینی است که آمده است که در واقع برای هر ذی حقی حقش ثابت کند و بیان کند و چنین نیست که در قرآن کریم و یا در سنت پاک نبوی علیه السلام در واقع مسائلی و یا گفته‌های به فرامینی فقط در جانب یک قشری بیان شده است و قشر دیگری اهمال شده است. نه، چنین نیست. به طور یکسان و مساوی این حقوق متعلق به هر دو قشر زن و مرد بیان شده است. از دیگر حقوقی که برای قشر زنان در دین مبین اسلام عنوان شده است این است که یک زن حق این دارد بر این که در مورد دارایی مخصوص خودش حق تصرف دارد. یعنی این که یک زن در دین مبین اسلام اون حقی که به اون رسیده است، حال اون حق چه از طریق ارث و میراث باشد، چه از طریق تجارت باشد و یا چه از طریق درآمد اون باشد، این حق به عنوان ملک تام این بانو عنوان می شود و این زن به همان گونه که یک مرد حق این دارد که حق تصرف دارد در دارایی خودش، باز هم بدین صورت یک زن همانند یک مرد اون دارایی متعلق به خودش کاملا در اون حق تصرف دارد.
و یک پدر و یا همسر و یا برادر حقی ندارن بر اینکه در واقع دارایی همون بانو تصرف کنن و یا اینکه از او حال به صورت اکراه و یا اجبار از او سلب کنند و چنان که چنین کاری یک برادری و یا یک همسری و یا یک پدری انجام دهد در حق این زن مرتکب خلاف شرعی شده است. پس اینجاست که الله ذوالجلال در قرآن کریم می‌فرمایند فإن طبن لكم عن شيء نفسا منه فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريعا. یعنی اینکه همانطوری که عرض شد یک زن همانند مرد زمانی که حقی به او برسد، چه از طریق ارث و میراث، چه از طریق تجارت و چه از طریق درآمد، این حق ملک تام او می باشد. مورد دوم حق تصرف در اون مال دارد. تصور کنید بر این که یک زن به لحاظ مالی مالدار باشد، همسر او در واقع یک مرد فقیری باشد. با توجه به این که این مرد فقیر می باشد اما باز هم به لحاظ شرعی با توجه به آیه کریمه قرآن کریم الرجال قوامون علی النساء، این قوامه که به مرد اختصاص داده شده، قوامه ای که الله ذوالجلال به مرد نسبت داده است، این در واقع بیهوده نیست. الرجال قوامون علی النساء بما فضل الله تا آخر آیه کریمه. اینجاست که این برتری که در این جانب قوامه به قشر مردان داده شده به سبب چه؟ در وهله اول انفاق اونها بر همسرانشان. یعنی یک مرد وظیفه شرعی او این است که نسبت به همسرش انفاق کند. نفقه یک زن بر مرد واجب می باشد، هرچند که این مرد هم نسبت به همسر خودش به لحاظ مالی ضعیفتر باشد. پس اینجاست که این مرد الان مکلف است شرعاً و قانونا بر این که هم نفقه همسرش بدهد، هم نفقه در واقع مسکن و هم کل در واقع هزینه متعلق به زندگی این زن و همسر به عهده این شوهر می باشد. این به لحاظ شرعی است. حال در طرف مقابل اگر خوب دقت کنیم، هرچند که این زن مالدار هم باشد ولی می تواند مال خودش در واقع پس انداز کند و یک ریالی هم هزینه نکند. اما اینجاست که الله ذوالجلال بانوان را در واقع چه در این آیه کریمه قرآن کریم و چه در روایت های زیادی که از جانب رسول الله علیه الصلاة والسلام روایت شده است، بانوان به این تشویق نموده که در این باب همکاری کنند، حسن نیت داشته باشند، از در واقع یعنی رضایت خودشان در این جانب به همسران ضعیف خودشان کمک کنند، در صورتی که از روی میل و رغبت یک زن خودش مشارکتی داشته باشد در مورد هزینه زندگی، اینجاست که این امر پسندیده است. اما
یک مرد نمیتواند همسر خودش و یا دختر خودش و یا خواهر خودش بالاکراه و بالاجبار اون را مکلف کند تا اینکه در باب مخارج زندگی هم هزینه کند و مشارکت داشته باشد. چنین نیست. پس اینجاست که فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ منه نفسا فکلوه هنیئا مریئا، اگر از خودشون گذشتی داشته باشند، از روی رغبت و میل و رضایت خودشان گذشتی داشته باشند، اینجاست که یک امر شایسته است و پسندیده است و این مشارکت یک امر پسندیده می باشد و هر چقدر در واقع بین این خانواده، بین زن و همسر، چنان که در این گونه مسائل مشارکت هایی داشته باشند و در واقع نسبت به یکدیگر احساس همدردی و همکاری داشته باشند، اینجاست که زندگی و در واقع کلاً تشکیل محتوای این خانواده پربارتر خواهد شد. و اینجاست که الله ذوالجلال با توجه به این تفاهم و این همکاری که بین این خانواده وجود دارد، اینجاست که برکت خودش بر این خانواده سرازیر خواهد شد. پس در وهله اول اینجاست که یک زن همانند یک مرد کاملا در مورد دارایی خودش حق تصرف دارد و این به عنوان یک حقی از حقوق زنان عنوان می شود در دین مبین اسلام. به همان گونه که یک مرد در مورد دارایی خودش به طور کامل حق تصرف دارد، اینجاست که همین زن هم حق تصرف دارد در مال و دارایی خودش. و اینجاست که پیامبر بزرگوار اسلام چقدر جالب می‌فرمایند لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منه، یعنی اینکه کسی حق ندارد حق دیگری سلب کند مگر اینکه چنانکه همان شخص حال مرد باشد یا زن باشد از روی میل و رغبت نسبت به هم نوع خودش من باب در واقع کمک و همکاری داشته باشد. اجازه فرمایید همین مبحث مهم مال در اسلام و برای اینکه یک زن حق تصرف دارد در مال و دارایی خودش به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.